شد چطوری؟ امروز اومدیم بخوایم یه ویدیوی چالشی بریم، بخوایم ببینیم من و بهروز هر کدوممون با 10 یورو نفری 10 یورو میتونیم چه چیزایی بخریم. کدوممون به سر خوردنی و سر تهیه غذا، کدوممون هم میتونه یه غذای خوشمزه‌تری با اون 10 یورو درست بکنه. میریم ببینیم چه چیزایی میتونیم بخریم و چی خوشمزه‌تر درست میکنه. بزن بریم. بچه داریم میریم به اون سمتی که برای خرید بکنیم که اینجاست. بینش خانم اینجاست. مسابقه داریم، چالش، 2 چالنجه. بچه قبل اینکه بریم تو میخواستم راجع به این دستگاه ها بهتون بگم. اینا واسه پست DHL. خب مثلا میتونی بهش بگی که من خونه نیستم، بستمو بیار بذار اینجا، یه هزینه کوچولویی ازتون میگیره، بستتون رو میذاره اینجا، مثلا تا یه هفته اینجا نگه میداره. خیلی باحاله. خب بچه داریم میریم ببینیم هر کدوم با 10 یورو، نه 1 قرون بیشتر، چیا میتونیم بخریم. من خودم تو نظرمه که یه چیزی بگیرم بپزم دیگه. من نمیدونم واقعا چی بپزم. 10 یورو مبلغ خوبیه. هم برنجی میتونی بپزی، هم مرغی، هم گوشتی. بچه اینجا سلف سرویس تو فروشگاه داره که شما میتونی غذا بخوری، از خود بسته‌بندی کنی، همه چی داره دیگه. تو این ظرفا بسته‌بندی میکنی و میخوری. ما الان فعلا تو بخش میوه ایم و واقعا نمیدونیم چی باید بخریم و چی درست کنیم. بچه‌ها من تصمیم گرفتم پیتزا درست کنم. هم ریسک کمتری داره، همین که دوست دارم. پس برای همین میریم سراغ خمیر پیتزا بخریم، پنیر پیتزا بخریم و کالباس رو اینجور چیزا. امیدوارم با 10 یورو درست بشه دیگه. حالا با هر چقدرش که شد نشدم، اگر نشد میتونم جای خمیر پیتزا از نون توست استفاده کنم. اینم میشه. خب بچه‌ها کلا از یه مدل کالباس استفاده میکنم و که خوشمزه است. بچه‌ها اومدم پنیر پیتزا بردارم. 45% چربی داره و 48% چربی. من 48 شو بردارم، باحال‌تره. دارم قیمت رو نگاه میکنم نره تو پاچم. فعلا یه دونه برم دارم، واسه یه پیتزا کافیه دیگه یه دونه. اگه قارچم یه بسته بردارم. چرا فلفل دلمه‌ای خونه دارم، اگه بینش قبول بکنه نگیرم. خب اشکولیا ما خریدمونو کردیم، دیگه داریم میریم خونه بهتره کنیم. میگم بینش هم این دوستم تونم نشوش شدم. پس بزن بریم ادامه برنامه تا تو برسیم خونه. آقا برگشتیم امروز دوباره یه ویدیو متفاوت. ببینیم با اون 10 یورویی که موادی که خریدیم کدوم غذای خوشمزه تری میتونیم درست بکنیم، من یا بهنوش. پس بزن بریم. خب بچه‌ها اینجا ما خریدای بهنوش رو داریم. اول فاکتورش رو بهتون نشون میدم. یه 7 یورو 80 سنته، یه 1 یورو 10 سنت حالا بگیم که در کل زیر 10 یورو میشه. ببینیم چیا خریده. ماکارونی خریده، این حالا ادویه‌ای که مخصوصشه، پنیر پیتزا، یه مدل دیگه پنیر موتزارلا، رب، یه مدل دیگه پنیر دوباره و خامه. خب حالا مال من میایم اینجا. اول فاکتورم مال من کلا شده 8 یورو 55 سنت. میذاریمش کنار. فلفل داریم، عرضم به حضورتون کالباس داریم، پنیر پیتزا داریم، قارچ داریم، خمیر پیتزا داریم و سس زیرش مخصوصش. خب دوستان عزیز در اینو باز میکنیم. خب بچه این پودر رو با یه مقدار آب قاطی کردیم، قشنگ هم میزنیم که گوله گوله نشه. این دل بخواهیه، مجبور نیستیم. این رب کوچولو ها نکش از دوست این چیزه بانمکه. یک و نیم قاشق کوچولو بهش اضافه میکنیم. من دیگه نمک، فلفل هیچی اضافه نمی کنم چون که توی اون پودری که اولیش زدم همه چی داره دیگه. بچه غذای من
فکر میکنم اینو اضافه کنم یه ذره مواد تو خورده هم بره. پنیری که میخوام 3 تا پنیر میخوام بهش اضافه کنم آماده خوردنه. یعنی من صبر میکنم به روز پیتزاشو بذاره تو فرن آماده که شد من چیز کنم پنیرها رو اضافه دیگه کنم. اونو بذار که داغ داغ باشه. آره چون خیلی پنیر داره بد میشه بمونه. یه مقدار از این ریختیم یه کوچولو هم بزنیم. من میتونستم یه ذره کرم به این اضافه کنم ولی چون پنیر 3 تا پنیر مختلف دارم بهش اضافه میکنم هیچ چیزی بهش اضافه نمیکنم. کره روغن هیچی چون بنزه کافی چرب میشه دیگه. من اینو خاموش میکنم. پنیر خامه ایمو یه مقدارشو بهش اضافه میکنم که مزه بره تو خوردش. این غذا رو هر کی خورده مرده. چرا؟ سرطان چیز میگیره. پنیر میگیره. چقدر پنیر داره؟ پنیر خامه ای دیگه. یه لایه خامه ببخشید. کلا این غذا مکن چیز یعنی ماکارونی و پنیرای فراوون. یعنی مثلا باید تو پنیر قلط بزنه. همینو تو مکدونالد و رستوران‌های مختلف برید سفارش بدید. بچه‌ها این خامه است. یه لایه از این شما تعریف کن. یه لایه خامه به این اضافه میشه و خامه 19% خیلی هم فکر کنم خوشمزه باشه. طعم خاصی نداره. یک همشو نریزیم. وقتی طعم نداره مریضیم میزنیم. نه این چربی بهش میده، این مزه بهش میده ولی اونچنان چیز خاصی نه. این بقیه‌شون من ازش برای این زیرش خاموشه ها. همینجوری میذاریم بمونه. درش هم میبندیم. این مواد دست به دست هم بدن به مهر تا میهن خیشا کنند آقا. به به. خب بچه ها ما اون پنیرهای موتزارلا رو کوچولو کوچولو ها رو اضافه کردیم بهش. الان دیگه زیرش رو روشن میکنیم. 3-4 میذاریم. خیلی هم نمیخوایم حرارتش بالا باشه. الان دیگه تمام مزه ها به خوردش رفته و اینکه من یه مقدار فلفل سیاه بهش اضافه کردم که یه کوچولو طعم تندی داشته باشه. بعد که قشنگ گرم شد پنیر پیتزامونو پنیر پیتزا گرفتیم. این پنیر پیتزا اینم پرچرب گرفتم به خاطر اینکه میگم من چون توش هیچ چیزی اضافه نمی کنم کره یا روغن این خیلی خوبه و کشم میده به غذامون. بعد به این ماکارونی ها اضافه میکنم. بعد که اضافه کردیم آماده سرو میشه. ما چی میخوایم درست کنیم؟ پیتزا. پیتزا چی میخواد؟ اینا رو ما اصلا نمیخوایم. اینا رو میندازیم اون و مهمترین چیز توی پیتزا خمیر پیتزاه که ما گرفتیم یه خمیر کوچک و سسش زد رو انگوشتمون ناقص شد. چه کالباسا رو در میاریم و به صورت نیگینی خورد میکنیم. خیلی نیگینی بودن کالباس مهمه. میریزیم توی یه ظرف دیگه. خانم‌های تو خونه اینجا توجه بکنن که ظرفتون حتما باید شیشه‌ای باشه که ببینید لذت ببرید. ما چون اولین مسابقه آشپزی هستشی گذاشتیم تایم واسش نذاشتیم. ولی از سری بعدی تایم میذاریم که هیجانش بیشتر شه. ممکنه نفر وسط غذا باشه و تایمش تموم بشه. بچه‌ها یه دونه از این کاغذ روغنی برمی‌داریم. پهنش می‌کنیم اینجا و نون پیتزامون رو برمی‌داریم. این خمیرهای پیتزا آماده است که بدون درد و خونریزی شما میتونید تو خونه پیتزا درست بکنید. یه خمی هم بزنید و میریزیم کف نونمون. زیاد هم کفش سس نزنید چون که نونش بعدا خیلی نرم میشه.
خب بچه‌ها غذاهامون رو پختیم. غذای بهنوش، غذای من غذای بهنوش رو تست میکنم، بهنوش غذای منو، ببینیم چه جوریه. حالا یکی یکی نشونتون میدم. این غذای بهنوش خانومه که تشکیل شده، مثلا این وری بگیرمش دیزاینش هم معلوم شه. تشکیل شده از ماکارونی و یه عالمه پنیر، 4-5 مدل پنیر مختلفه، خامه، یه لایه خامه و چیزای دیگه. و این غذای بنده است، پیتزایی که من درست کردم. واقعا خیلی خفنه و امیدوارم که خوشمزه بشه. میریم بخوریم تست کنیم. پر پنیره. کشو فقط به بچه‌ها نشون بده. کش نمی‌باد چرا؟ طبق معمول همیشه بهنوش غذاش بی‌نمکه. نه دیگه پنیر زیاد داره. ولی در کل خوشمزه است. واسه کش بیا. این داره کش بیا. خیلی سس بیارم اضافه کنیم. نه. نمره الان نده. میریم داشته باشیم پیتی بهروز پس. واقعا کجا شد؟ دکتر پیتزا هستم. خدایش عجب بوی داره. جاتون خالی. هر کی این مدل ویدیوهای ما رو دوست داره لایک کنه، بنویسه ویدیوی بعدی ما چجوری باشه، چه غذایی رو تست کنیم، چه مسابقه‌هایی بدیم. ما سعی میکنیم طبق نظرات شما هر کدوم که لایک بیشتر داشته باشه، تعدادش بیشتر باشه، تو ویدیوی بعدی همونا رو انجام. طبق ویدیوی قبلی که گذاشتیم که رفتیم مغازه ژاپنی آسیایی‌ها، میتونید اگه چیزایی که اونجا دیدید دوست داشتید ما تست کنیم، خرچنگ، مرچنگ، قورباغه، هر چی بود میتونید به اون بگید، تست میکنیم. هر کی هم تست نکرد جریمه میشه. خوب نی؟ عالی. پس بچه‌ها اگر از این مدل، از این سبک ویدیوها خوشتون میاد، لایک، کامنت، سابسکرایب کنید و حتما تو کامنت ها بنویسید. ما هم همون کارو انجام میدیم. به نمره ندادی؟ آو راست میگه، نمره ندادیم. نمره دهیمون از 10. خب با 10 یورو هم واقعا دستمون زیاد باز نیستش که بخوایم که خیلی کارا بکنیم، ولی همینش چالش برانگیزه. و منم ماکارونی همیشه دوست دارم، یعنی به من صبحش میدونه لازانیا، ماکارونی، پیتزا اینا بدی صبح تا شب میخورم. فقط نمک نداره، کم داره. 1 نمره از نمکش کم میکنم و بهش 9 میدم. نوبتی آقا من بخوامش 10 ایراد نمیتونم بگیرم. به من چه؟ متاسفانه همه چیش خوب بود، همه چیش به جا بود. خیلی ناراحتم از این قضیه. با اینکه من قارچ اینجوری خیلی دوست ندارم، ولی خوب بود. سس و اینا همه چیش عالی بود و چون باید صادقانه نمره بدیم دیگه 10 با خیلی ناراحتی چون واقعا خیلی خوب بود. بچه ها لایک، سابسکرایب، کامنت یادتون نره. چنل ما رو به دوستاتون معرفی کنید. اگر دوست داشتید میتونیم با هم ویدیو بگیریم، ویدیو بذاریم، یه چنل دیگه دوتایی با هم ویدیوهای جدید بذاریم، هر جوری که شما بخواید. چنل دیگه؟ با کس دیگه ای. آها. با یکی از شماها دوست داره ویدیو بذاره، ما هم ویدیو میذاریم، دوتا ویدیوها رو با هم میذاریم، مسابقه بدیم، تبادل میکنیم. آره هر کی باز تو اون ویدیو برنده شه باز ما بهش شخصا جایزه میدیم. دوستتون داریم. خدافظ. تا ویدیو بعد. بای بای.